سلام دوستای عزیزم، من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من و خودتون خوش اومدید. امروز میخوام زیتون پرورده درست کردنش اصلا سخت نیست. اگه خودمون تو خونه درست کنیم هیچ وقت از زیتون پرورده‌های بیرون خرید نمی‌کنیم. من امروز بهتون میگم که چطوری میتونیم یه زیتون پرورده خوشمزه درست کنیم. با من همراه باشید تا با همدیگه درست کردن این زیتون پرورده آسون و راحت رو ببینیم. عزیزم، برای درست کردن این زیتون پرورده احتیاج داریم به یه مقدار زیتون که من از 2 تا قوطی کنسروی استفاده کردم که چون کنسروی یه مقدار نمکش زیاد بود که من گذاشتم توی آب موند و بعدش شستم و حسابی آبش رو خشک کردم. الان آماده است که باهاش بتونیم زیتون پرورده‌مون رو درست کنیم. ما احتیاج داریم به انار دون شده که بهتره ملس یا ترش باشه انارمون. احتیاج داریم به یه مقدار گردو که ما هم میتونید دستگاه میکسر این گردو رو خورد کنید، هم میتونید مثل من توی این هاونگ که من میخوام تو هاونگ خوردش کنم. احتیاج داریم به رب انار یا رب آلوچه. اگه دوست دارید ملس و شیرین باشه از رب انار استفاده کنید و اگه دوست دارید ترش باشه از رب آلوچه هم میتونید استفاده کنید. من دوست دارم زیتون پرورده‌ام ملس باشه، به خاطر همین از رب انار تقریبا ملس و شیرین دارم استفاده. یه مقدار روغن زیتون، 5 تا دونه سیر، مقدار گلپر که از همین الان عطر و بوش تمام فضا رو گرفته. سبزی هم که سبزی مخصوص زیتون پرورده سبزی چوچاقه که یه سبزی محلی مخصوص زیتون پرورده است و مخصوص منطقه شمال ایرانه. اگه شما ندارید میتونید به جای سبزی چوچاق از نعنا و گشنیز استفاده کنید. من همین الانشم از چوچاق و یه مقدار خالواش و نعنا دارم استفاده میکنم. اگه نعنای تازه یا خالواش تازه داشته باشید که دیگه معرکه. خب یه مقدار نمک و فلفل. بریم با هم دیگه نگاه کنیم مراحلشو و آمادش کنیم. خب ما تو مرحله اول شروع میکنیم به خرد کردن گردوها. مقدار کافیه ولی خب من بازم یه مقدار دیگه لهش میکنم تو همین کاسه. که البته اینو توی خود شمال با یه سنگ مخصوصی به این شکل میساون توی ظرف مخصوص که حسابی گردوها له بشه. ولی خب میگم شما حتی میتونید توی میکسر هم این کارو کنید. کافیه. مرحله ما چند تا سیری که داشتیم له میکنیم. البته سیرم همینطور میتونید با هاونگ خورد کنید. من اولش یه مقدار اینجوری خوردش میکنم بعد با هاونگ لهش میکنم. من 5 تا دونه سیر برای این مقدار کافی باشه. یه دونه دیگه کافی. البته من مقدار مشخصش رو براتون مینویسم حتما. کاش یکم نعنای تازه‌ام بود چون در واقع تو شمال این سیر رو با سبزی چوچاق میساون، خیلی خوشمزه میشه. الان من برم ببینم میتونم از حیاط چند برگ نعنا بچینم بیارم. یه چند تا دیگه از این برگای نعنای توی حیاط بچینم و اینم که ریحونه. نگاه کنی کلام هم که دیگه همشون این گلام انقدر خوشگل میشه، به زودی باز میشه همشون. خیلی قشنگه. اگه باز شد حتما ویدیوشو میذارم براتون.
خب من یه همین چند تا برگ نعنا رو قاطیش میکنم، نعنای تازه رو. اینطور که میبینید نعنا و سیرمون هم حسابی له کردیم و به موادمون قاطی میکنیم. خب از این مرحله به بعد ما یه معطری که داشتیم رو میریزیم. همینطور گلپری که داشتیم هم قاطیش میکنیم. یه مقدار فلفل، ربع اناری که داشتیم هم بهش اضافه میکنیم. و دونه انار. کافیه. و توی این مرحله زیتونمون رو اضافه میکنیم. خب ما اینجا تمام مواد رو باید حسابی با این زیتونمون هم بزنیم، یعنی همش باید با هم دیگه قاطی بشه. اینقدر عطر این گلپر و این سبزی معطر چوچاق خوشمزهش میکنه که اصلا نمیتونم بهتون بگم از اینجا چقدر میتونه خوشمزه باشه. اگه یه بار خودتون تو خونه این زیتون پرورده رو درست کنید هیچ وقت دیگه نمیرید از بیرون بخرید. باور کنید خیلی خوشمزه تر از زیتون پرورده های بیرون میشه. ببینید الان این زیتون پرورده من احتیاج داره که من یکم دیگه بهش رب بزنم، چون من خیلی دوست دارم این ربش کم بیشتر بشه. الان اول روغن زیتونی که داشتیم رو بهش اضافه میکنیم. یه مقدار دیگه رو بهش اضافه میکنم. من کلاً 5 قاشق رو به انار داخل این زیتون پرورده ریختم. فکر کنم الان دیگه کافی باشه. و یه مقداری کم نمک زیاد نمیریزم چون من همونطور که گفتم داخل کنسرو بوده و چون کنسروی بوده نمکی هم هستش یکم. چیزی که من باید الان بهتون بگم اینه که حتما شما این زیتون پرورده رو باید یه روز بذارید داخل یخچال بمونه تا حسابی جا بیفته و اینکه حتما باید داخل ظرف شیشه‌ای بذارید، درش رو ببندید. مدت‌های طولانی میتونید توی یخچال داخل یه ظرف شیشه‌ای نگه دارید. خب من اینجا یه مقدار از زیتون رو توی ظرفی که میخوام میریزم. من بقیه‌شم توی ظرف شیشه‌ای میریزم و میذارم توی یخچال. خب دوستای عزیزم همینطور که دیدید زیتون پرورده ما آماده شد. من بقیه زیتون پرورده رو توی این ظرف شیشه‌ای ریختم و الان میتونم بذارم برای یه مدت طولانی توی یخچال بمونه. آخر این ویدیو چند تا نکته هست که میخوام بهتون بگم. اولیش این که حتما سعی کنید از زیتون بدون هسته استفاده کنید. اگه که زیتونی استفاده کردید که تلخه حتما زیتون رو 1 ساعت توی آب بذارید. زمانی که زیتونتون رو میشورید حتما زیتونتون رو خشک کنید اگه میخواید مدت طولانی نگه دارید، چون وقتی که زیتون خیس باشه احتمال اینکه کپک بزنه زیاده.
اگه تمام این نکات رو رعایت کنید مطمئن باشید ای زیتون پرورده خیلی خوشمزه درست کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، کانال منو سابسکرایب کنید و از من حمایت کنید تا با دلگرمی ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. مرسی که تا آخرین ویدیو همراه من بودید.